شیعه بزرگوار، صبح که از خواب بلند میشی با سلام به امام زمانت صبح تو شروع کن. السلام علیک یا صاحب الزمان. نمیخوام بگم حتما مفاتیح رو باز کن دعای عهد بخون، حالا اون یه توفیقی است، نه، با همون زبان خودمونیت. السلام علیک یا صاحب الزمان، یا صاحب الزمان کمکم کن، به بچه هم کمک بده سقوط نکنن، گناه نکنن، تو پدر ما هستی. انا و علی ابوا هذه الامه، پدر ما هستی، میبینی ما رو، کمکمون بده بتونیم بر دینداری خودمون ثابت باشیم. شب که میخواید بخوابید باز یه سلام بدید با همون زبان خودمونیت. السلام علیک یا صاحب الزمان. صبحتون، شبتون، خوابتون، بیداریتون به یاد او باشه. مهمترین پله‌ای که کسی میخواد به امام زمان نزدیک بشه همین. مهمترین گام همینی که غفلت رو از خودش کم بکنه و بیشتر به یاد حضرت باشه. و اون وقت تردید نداشته باشید اون شیعه‌ای که این چنین هست مگه میشه امام او رو دعا نکنه؟ مگه میشه امام زمان دستش رو رها بکنه؟ امکان نداره.